بسم الله الرحمن الرحیم. امروز 8 خرداد ماه 1404 هجری شمسی است. در خدمت یکی از پیشکسوتان آموزش زبان فارسی و از خدمتگزاران زبان فارسی جناب استاد مهرنور محمد خان هستیم. خیلی مشتاق بودیم که شرح زندگانی ایشون رو از زبان خود ایشون بشنویم و همچنین شرح خدماتی که ایشون به زبان فارسی در کشور پاکستان انجام دادن. بنابراین امروز زحمت بدید که خدمت ایشون باشیم و بی مقدمه از جناب استاد درخواست میکنیم که هم خودشون رو معرفی کنن و بفرمایید که کجا متولد شدید، چه سالی متولد شدید و یه شرح مختصری از زندگانی ابتدایی خودتون بفرمایید تا برسیم به سوالات بعدی. بسم الله الرحمن الرحیم. من در یک دهکده به نام نپالکا که یکی از توابع شهرستان فیصل آباد است و در حدود 25 کیلومتری شمال شرقی فیصل آباد قرار دارد. در اون دهکده به دنیا آمدم در یک خانواده کشاورز. این است که در اون زمان تقریبا تمام دهکده ما که بوده اونجا مردم بی سواد بودن چیزا. خوشبختانه در سال 1947 میلادی بعد از تشکیل پاکستان یک شخصی به نام مولوی محمد حسین از پنجاب شرقی مهاجرت کرده و آمده و بجای این که مثلا با قوم و خویش جای اسکان بگیرند آمد و در دهکده ما سکونت گرفت چیزا. اون شخص خدا بیامرزش برای ما یک فرشته بود چیزا. آمده و شروع کرد بچه ها را درس دادن. او بچه هایی که مثلا میخواستن درس بخونند اونها را اونجا تدریس میکرد برای چند ماه یا یک سال. وقتی اونها یک کمی خوندن و نوشتن یاد میگرفتن بعدا اونها را میبرد به شهرک به نام چکجمرا بوده و نزدیک دهکده ما بود. اونجا مدرسه بوده، مدرسه ابتدایی هم بوده و مدرسه دبیرستان هم بوده. اونجا معرفی میکرد چیزا. لحظه چه سالی به دنیا آمدین؟ سال به دنیا آمدن؟ ها بله. این استش که چون در اون زمان این سیستم کارت شناخت نبوده، لذا این استش که من دقیقا نمیتونم که مثلا در چه سالی به دنیا آمده بودم، ولی طبق اسناد مدرسه من در اول آوریل در 1944 میلادی به دنیا آمدم. این طبق اسناد مدرسه است. حالا ممکنه مثلا یک سال دو سال حتما ممکنه فرق داشته باشه چیزها. بهرحال این است که در سال 1951 من وارد اون مدرسه ابتدایی چکجمرا شدم چیزا. بعد از گذاشتن مدرسه ابتدایی که من در سال 1956 میلادی وارد دبیرستان شدم در کلاس ششم. این استش که از همون کلاس ششم اون زمان طبق سیستم آموزشی ما فارسی هم تدریس میشد چیزا. لذا فارسی را از همون یعنی کلاس ششم من
یعنی انتخاب کردم چیزها و شروع کردم خوندن چیزها. بهرحال این است که در سال 1960 میلادی من کلاس دهم دبیرستان را به درجه اول گذراندم چیزا. طبق سیستم آموزشی اون زمان دبیرستان ما تا کلاس دهم بوده و چیزا و کلاس 11 و کلاس 12 که بوده اینها در کالج شروع می شد. لذا برای این من یعنی که برای من لازم بوده که برم مثلا در یک دانشکده ثبت نام بکنم. لذا اون وقت من رفتم در دانشکده دولتی فیصل آباد که یکی از دانشکده های بسیار معروف اون زمان بوده. در اون دانشکده ثبت نام کردم چیزا. لذا در دوره این یعنی که دیپلم میشه گفت یعنی که کلاس 11 12 اونجا من فارسی را یعنی هم انتخاب کردم و این است که همینطور این فارسی یعنی که از کلاس ششم تا دوره یعنی که دیپلم و بعداً یعنی که لذا در سال 1962 من در درجه دوم یعنی سیکند دیویژن که به زبان انگلیسی میگن مثلا دوره دیپلم را تمام کردم و وارد دوره لیسانس شدم. در اون زمان طبق سیستم آموزشی پاکستان لیسانس 2 ساله بوده چیزا. لذا در دوره لیسانس هم فارسی و هم اقتصاد را انگلیسی اجباری بوده چیزا، ولی 2 درس یعنی که بوده یعنی اختیاری بوده، یکی فارسی و یکی اقتصاد. این را من اختیار کردم. لذا در سال 1964 میلادی من در درجه دوم لیسانس را هم گذراندم چیزها. ولی باید ذکر بکنم که چون در اون زمان من یعنی یک فرزند کشاورز بودم چیزا، امکانات مالی من زیاد خوب نبوده شد. لذا من در دانشکده در خوابگاه نتونستم جا بگیرم چیزا. به این علت مجبور بودم که از ده خودم که در 25 کیلومتری کالج بوده و چیزها هر روز از ده خودم می رفتم. البته این است که از ده می رفتم به اون شهرک چکجنبرا، از اونجا به وسیله قطار می رفتیم فیصل آباد چیزا. و این است که بهرحال این 4 سال برای من خیلی سخت بوده، چون صبح قبل از یعنی طلوع آفتاب من از خونه روانه می شدم و وقتی بار می گشتم غروب می شد چیزا. لذا این است که تکلیف های دانشکده که بوده اون به وسیله ما لالتین میگیم این شمع که هستش، یعنی که ما مثلا یعنی به وسیله چون اون در زمان برق نبوده و چیزها به وسیله چراغ یعنی می نشستم با این مشکل یعنی تکلیف های دانشکده را حل می کردم چیزا. بهرحال این طوری است. به علت این مشکلات که من در ظرف یعنی 4 سال دیده بودم و تحمل کرده بودم، حالا برای ثبت نام در فوق لیسانس من 2 دل شدم چیزا. و لذا به علت این 2 دلی در سال 1964 در فوق لیسانس ثبت نام نکردم چیزا. 1 سال همینطور معطل موندم چیزا. ولی به علت فشار دوستان، اصرار دوستان، همینطور یعنی که افراد خانواده و چیزها، این است که سال آینده من آماده شدم که در فوق لیسانس ثبت نام بکنم چیزا. این سال 1965 بوده چیزا. اتفاقا در اون زمان ها تلفن ها نبوده و همینطور وسایل ارتباطی نبوده. من متوجه نشدم
که از طرف دانشگاه پنجاب این برای ثبت نام اعلام شده از چیز است و اتفاقا همون روزها که مثلا این اعلام ثبت نام شده بود، این جنگ بین پاکستان و هند، این جنگ 1965 آغاز شد. من یک آدم روستایی وقتی که هواپیماهای هندی را می دیدم و جنگ و اینجور چیزا، فقط رادیو بود و وسیله رادیو متوجه می شدیم که جنگ شروع شده و هواپیما حمله کردن و چیزها. ترسیدم، لاهور نرفتم چیزا. وقتی جنگ این که تمام شد رفتم لاهور، ولی وقتی دانشگاه پنجاب رفتم اونا گفتند که ما که ثبت نام ها تمام کردیم چیزا. چون من میخواستم، چون میدونید در اون زمان همینطوره که امروز راجع به تکنولوژی و راجع به مثلا کامپیوتر و راجع به این چیزا بیشتر دانشجویان علاقه ماندستان، در اون زمان به علت این که یعنی اقتصاد، این علوم اقتصاد که بوده خیلی مثلا اهمیت داشته چیزها، لذا بیشتر دانشجویان میخواستن که فوق لیسانس هم در اقتصاد بکنن. من یعنی دانشگاه پنجاب گرفته بودم و در اون زمان فقط در دانشگاه پنجاب فوق لیسانس اقتصاد بوده چیزا. اونا گفتند که متاسفانه ثبت نام تمام شده، جا نداریم چیزا. حالا من چون یک سال قبلا تلف شده بود چیزا، الان نمیخواستم که مثلا سال دیگر هم مثلا همینطور ضایع بشه، لذا درس دوم که من در سطح لیسانس خونده بودم فارسی بوده چیزا. لذا گفتم که خیلی خوب، تا اینکه سال من ضایع نشه آمدم دانشکده خبرشناسی دانشگاه پنجاب، یونیورسیتی اورینتال کالج چیزا، که در رشته فارسی ثبت نام بکنم. لہذا این سے اونا قبول کردن. لہذا خدا و لہذا این است که در سال 1965 من در رشته زبان و ادبیات فارسی در دانشکده زبانهای خبرشناسی دانشگاه پنجاب ثبت نام کردم چیزا. لہذا این است که حالا من بگم که من خیلی یه دانشجوی ممتاز بودم و چیز، نه، یه دانشجوی متوسط بودم چیزا. ولی یه چیزی بوده که من اصلا مثلا به یک یادداشت که ما به زبان انگلیسی نوتس میگیم، دانشجویان مثلا استاد چیزی میگه یادداشت میکنن چیزا، من اصلا به یک یادداشت اکتفا نمیکردم. هر وقت یک کتاب دیگر، یک ماخذ دیگر مثلا پیدا میکردم، اضافه میکردم چیزا. حتی این هم کلاسای ما میگفتند که آقای مهر که هستند این 50 بار یادداشت خودش را عوض میکنن چیزا. و فکر میکنم که شاید همین اثر این چیزها بوده که من خیلی مثلا برای آماده کردن این درس‌ها و این چیزها زحمت کشیده بودم. وقتی امتحان شد خدا را شکر که من دانشجوی ممتاز اعلام شدم چیزها. در کارشناسی ارشد فارسی در سال 1967 به عنوان دانشجوی ممتاز اعلام شدم و با اخذ مدال طلایی من فارغ التحصیل شدم چیزا. بهرحال این استش که لذا باید ذکر بکنم که در این دانشگاه استادان واقعا خیلی ممتاز بود. استادان مثل جناب آقای دکتر محمد باکر، جناب آقای دکتر عبدالشکور احسن، جناب آقای دکتر وزیرالحسن آبدی، جناب آقای دکتر اکرم شاه اکرام و اینجوری افرادی بودند که مثل اونها الان من نمیدونم که حالا هم اینجا هم تا دانشگاه تهران استادانی که من دانشگاه استفاده با آدم ذکر میکنم
مثل اونها الان استاد نیست. حالا نمیدونم چه شده چیز. این استش که اینها استادان درجه یک بودن. دکتر اون استادا کجا تحصیل کرده بودن خودشون؟ این استادانی که نام بردی در دانشگاه پنجاب اینا خودشون کجا تحصیل کرده بودن؟ اینا اکثرشون یعنی که دانشگاه تهران دکترا گرفته بودن چیز بله. و این استش که اینها دکتر محمد باقر رئیس دانشکده بوده و چیزا و مدیر گروه فارسی هم بودن. ایشون از دولت پنجاب یک تعهد گرفته بودند که دانشجوی ممتاز من باید فوری استخدام بشه. یعنی ایشون اینکه یک استاد با نفوذ بودند که از دولت پنجاب اونها اینطور یک تعهد گرفته بودند که یک اون دانشجو که هر سال ممتاز میشه و مدال طلایی میگیرد باید فوری استخدام بشه. لہذا در نتیجه همون نامه جناب آقای دکتر محمد باقر من ظرف چند ماه هم نگذشته بوده که در همون دانشکده دولتی فیصل آباد از اونجا که لیسانس گرفته بودم به عنوان مربی استخدام شدم. چیزا مربی زبان فارسی بله؟ مربی زبان فارسی بله فارسی بود. بله از اونجا به عنوان مربی زبان فارسی استخدام شدم. چیزا یک سال اونجا تدریس کردم. بعداً اوایل سال 1969 میلادی از اونجا به دانشکده دولتی چکوال اینجا منتقل شدم. چیزا اینجا تقریبا 6 ماه من کار کردم که از طرف سازمان عمران منطقه در اون زمان RCD بوده بین 3 کشور ترکیه، ایران و پاکستان سازمان عمران منطقه می گفتند و به زبان انگلیسی RCD می گفتند. لذا بورس برای دوره دکتری فارسی اعلام شد. چیزا منم تقاضا دادم، خدا را شکر که انتخاب شدم. چیزا لذا در ماه سپتامبر 1969 میلادی من یعنی همراه تقریبا ما 10 نفر بودیم از پاکستان که برای این دوره دکتری از سراسر پاکستان، حتی اون زمان بنگلادش هم پاکستان بوده، از بنگلادش و پاکستان این 10 نفر 11 نفر بودیم که انتخاب شده بودیم، عازم تهران شدیم رفتیم. چیزا لذا در میشه گفت که در سپتامبر 1969 میلادی ما در دوره دکترای زبان ادبیات فارسی در دانشگاه تهران وارد شدیم. اون چیزا لذا این است که چون ما این بورس RCD گرفته بودیم، این نسبت به بورس دولتی 2 برابر بوده. یعنی در اون زمان تا اونجا که من یادم هست یعنی بورس دانشجویی یعنی که دولتی که بوده 700 تومان بوده و چیزا، ولی این بورس عمران منطقه که بوده این 1500 تومان بوده چیزا. لذا 2 برابر شده چیزا. لذا این استش که دولت و دانشگاه گفته که شما مجاز نیستید که خوابگاه مثلا بیایید. لذا ما مجبور شدیم که همینطور خانه های کرایه بکنیم و در اونجا زندگی میکنیم. لذا اول ما در 4 نفر در خیابان فلسطین کوچه آبادیان اونجا ما یعنی که یک اتاق جا چیزی یک خونه کرایه گرفتیم و تقریبا 3 سال اونجا موندیم اون چیزا. بعدا من یعنی یک کمی جدا شدم و رفتم خیابان جمال زاده شمالی، اونجا یک اتاق مثلا کرایه گرفتم اونجا. لذا این زندگی یعنی که دوره ما که بوده شامل 5 سال یعنی که
3 سال کلاس ها بوده در اون زمان طبق سیستم آموزشی ایران. یعنی 3 سال بوده که ما باید یعنی که درس بخونیم، فارسی را قوی بکنیم چیزها، و بعدا 2 سال دوره تحقیقی بوده، پژوهشی بوده و چیزا. لہذا این استش که این طور یعنی تقریبا 5 سال یعنی که دوره ما طول کشیده. ولی این دوره ما واقعا یعنی میشه گفت که یک دوره بسیار بسیار عالی بوده، هم از نظر رفاه، چون بورس ما مثلا بسیار خوب بود و چیزا. ما مثلا نه فقط این است که اینجا در سراسر ایران مثلا می رفتیم گردش میکردیم، رفتیم شیراز، رفتیم مشهد، رفتیم تبریز، رفتیم همینطور این چیزا. بعدا حتی من برای زیارات 2 بار به عراق رفتم چیزا. بله، لذا تمام زیارات که بوده یعنی از کازمین گرفته تا نجف و کربلا و اینها همش را مثلا 2 بار رفتیم و از اونها هم مشرف شدیم و چیزها. و اینجا هم واقعا اون ازدواج که نکرده بودید هنوز؟ ازدواج که نکرده بودید در این سن؟ ها بله، ها چرا ازدواج کرده بودم و یک پسرم به دنیا آمده به چیزا. این استش که من یعنی که اون که گفتم که جدا شده بودم، بعد از 2 سال حتی اینجا این خانم و بچه را مثلا ایران برده بودم چیزا. اول بار که عراق رفته بودیم ما مثلا دانشجویان بود، من و آقای دکتر محمد اختر چیما و یک شخص دیگر بوده به عنوان همراه ما رفته بودیم. ولی بار دوم همراه خانواده رفته بودن چیزا، بچه ها را اینها گشته بودن چیزا، اون آرام مثلا برای زیارات بردن چیزا. این است که این دوره ما واقعا این است که خیلی مثلا یک میشه گفت یک دوره یادگاری است. یعنی از طرف دانشگاه اینقدر به ما احترام میگذاشتند، میگفتند که این استادان، این دانشجویان که برای دوره دکتری آمدند اینا سفرای ما هستند، اینها استادان فردا هستند. لذا برای ما اجازه بوده که ظهر نهار که جایی که مثلا در دانشگاه تهران استادان نهار میخورند، برای ما هم اجازه بوده که مثلا ما هم یه تون بخوریم و بریم اونجا نهار بخوریم چیزا. همینطور مثلا برای ما یعنی استادان اینجا باید مثلا ذکر بکنم که اون یک خانمی که مسئول ما بوده اسمش خانم خزائی بوده چیزا، مسئول دانشجویان خارجی در دانشکده ادبیات خانم خزائی بوده. یک خانم بسیار هم سخت گیر و با نفوذ بوده. اصلا هم استادان مثلا این استش که مواظب باشند، همیشه سر کلاس به موقع میآمدند. همینطور ما مثلا اگر اونجا در دانشکده مثلا روبروی تالار فردوسی در راهرو اگر قدم میزدیم چیزها و مرا میدید فوراً تشر میزد، میگفت برو تو تا درس بخونه چیزا، چرا شما اینجا در پرسه میزنید چیزا. لذا این است که واقعا برای ما استادانی که میگذاشت بهترین استادان اون زمان بودن چیزا. لذا ما میشه گفت که کلاس های ابتدایی ما که بوده، ما از جناب آقای دکتر بحرالعلومی خدا بهشون مرزاد و دکتر خطیب رهبر، یعنی ایشون یعنی که میشه گفت که برای کلاس های ابتدایی ما گرفتن. در دوره پیش رفته که بودن استادان بزرگ و عظیم اون دوره بودند که حیف است که الان دوباره مثل اونها استادان ما حتی اونجا نه اینجا نه اونجا نداریم چیزا. در این دوره میشه گفت که خدمات ایشون بودم و از محضر ایشون استفاده کردم. دکتر ذبیح الله صفا بزرگترین و عظیمترین استاد ادبیات بودند چیزها. و دیگر اینم استش که
حتی اینقدر استادان عظیم بودند که اگر یک گاهی ما انتقاد هم گرفته، مخصوصا در کلاس در گروه ما 2-3 نفر از لاهور خیلی ارشد، ما تازه کار بودیم ولی اونها خیلی مثلا با استادان با تجربه کار بودند و اینجا حتی فکر میکنم که استاد یار بودند وقتی که رفته بودند برای دکترا. اونها بیشتر سر کلاس هم ممکن یک سوالی میکرد چیزا، چون در کتاب های جناب دکتر زبیل صفا وقتی که راجع به عرب ها مثلا چیزی می نویسند، ایشون کلمه تازی را به کار برده بودند چیزا. لذا ما پاکستانی ها کلمه تازی را مثلا دوست نداریم چیزا، لذا این استادان ما مثلا سر کلاس اعتراض میکردن چیزا که چرا شما مثلا کلاس این یک نوع مثلا یک نسبت بهشون به احترامی است و اینجور چیزا بوده. لذا اینجور چیزا هم سر کلاس میامون چیزا، ولی بهرحال ایشون با بزرگواری اصلا این چیزا هیچ ناراحتی و چیزها نه، بلکه با خنده روی میگفتند که اشتباه شده و چیزها قبول میکرد چیزا. همینطور بعداً دکتر پرویز ناتال خاندری، ایشون اینقدر استاد عظیم و بزرگ بودند. وقتی من و اینقدر در اون زمان حتی در پاکستان شهرت داشتند، وقتی من اینجا آمدم و میخواستم در همین اون بعداً ذکر میکنم این دانشگاه که امروز دانشگاه علامه اقبال هست، در این دانشگاه میخواستم ثبت نام کنم چیزها. رئیس دانشگاه از من سوال کرده بود که به راهنمایی کدام استاد شما دکترا گرفته چیز؟ من گفتم دکتر پرویز ناتال خاندری. گفت همین کافی است. این همین یعنی که شما اسم به اون استاد بردید همین کافی است. و من فوری یعنی فرمان داد که به عنوان مربی انتخاب بکنن چیز. لذا این استش که اینطوری مثلا جناب آقای دکتر خاندری شعبه داشتن چیزها و من ایشون همینطور دکتر سید جعفر شاهدی مثلا، خدا رحمت بله خدا بشون چیزها، دکتر مهدی محقق، همینطور دکتر سید حسین نصر، بله که رئیس دانشکده بودن چیزها. همین بعدا دکتر خطیب رهبر، دکتر محمد علی اسلامی ندوشان و دکتر مزار مصفا، یعنی اینها استادان رده اول بودند که ما یعنی از محضر ایشون استفاده کردیم چیزها. و این استش که لذا از این نظر من میگم که این دوره 5 ساله ما که بوده یعنی واقعا یک میشه گفت که دوره یادگاری هستی استش. و حالا تعداد دانشجویان چند نفر بود؟ تعداد دانشجویان در اون کلاس چند نفر بود؟ بله یعنی کلاس ما که بوده یعنی 10-11 نفر که ما پاکستانی بودیم چیزا، بعدا چند نفر از ترکیه هم بودن. بله یعنی 3-4 نفر از ترکیه بودن و 2-3 نفر یعنی که از سوریه بودن چیزا. ما اینها بودیم چیزا. هندی ها بودند ولی بعد از ما بودند چیزا، یعنی که در کلاس بعدی هم کلاس ما نبودند چیزا. بله این است. لذا این استش که حالا وقتی یعنی 3 سال کلاس ها تمام میشد، بعدا باید که مثلا برای کار تحقیقی برای پایان نامه یک موضوع را انتخاب کنن چیزا. لذا دکتر محمد علی اسلامی چون ایشون ما را تاریخ ادبیات معاصر تدریس کرده بودند چیزا و من به ایشون گفتم که من میخوام راجع به ادبیات معاصر یک موضوع بگیرم چیزها. لذا ایشون پیشنهاد کردند که شما یعنی که این موضوع فکر آزادی در ادبیات مشروطه، فکر آزادی در ادبیات مشروطه، این موضوع
یعنی که جالب است، خوب است شما این موضوع را انتخاب کنید. ولی به من گفتن که اگر میخواید این موضوع انتخاب کنید تا وقتی که جناب آقای دکتر خانلری راهبر نباشند، استاد راهنما نباشند، این موضوع شما تصویب نخواهد شد، چون این موضوع خیلی اساسه در اون زمان مثلا چیزها. لذا ایشون گفتند که این فقط وقتی که استاد راهنما دکتر خانلری باشند اون وقت این موضوع، ورنه برای شما اشکالی پیدا میشه. لذا این لازم است که اول برید با جناب آقای دکتر خانلری صحبت بکنید چیزا. اگر ایشون قبول کردن اون وقت مثلا این رو شما ادامه بدید. من رفتم خدمت جناب آقای دکتر خانلری، گفتم که من این موضوع میخوام و به راهنمایی جناب علی میخوام چیزا. ایشون گفتن چرا شما این موضوع میخواهید؟ من گفتم که چون در پاکستان عموما دانشجویان فکر میکنند که ادب فارسی و مخصوصا شعر فارسی با تا قرن دهم بوده و چیزا. بعدا یعنی اصلا راجع به ادبیات بعد اونها چیزی نمیدونن، بعد از حافظ کسی را مثلا اونها نمیدونن چیزا. لذا من میخوام که مثلا راجع به ادبیات معاصر تخصص بگیرم تا اینکه اونجا بتونیم یعنی که ادبیات معاصر را هم مثلا به طور معاصر به دانشجویان تدریس بکنیم چیزا. به این علت من میخوام که راجع به این موضوع تحقیق بکنم. لذا ایشون قبول کردن چیزا و گفتن باشه خیلی خوب. شما این هستید که این طوری هستید که یعنی این استادان راهنمای دیگر من که بوده به علاوه دکتر خانلری، جناب آقای دکتر عبدالحسین زرینکو و جناب آقای دکتر اشراکی، ایشون مدیر گروه تاریخ بودن چون این راجع به مشروطه بوده. به این علت یعنی که یک استاد سوم که بوده دکتر اشراکی بودن چیزا. این سه نفر استاد راهنمای من بودن. ولی وقتی که پایان نامه حاضر شد و تاریخ دفاع که بوده این تعیین شد، اون وقت جناب دکتر زرینکو خارج بودن چیزا به علت ماموریت در یکی دانشگاه خارج. لحظه بجای ایشون دکتر محمد علی اسلامی ندوشان در دفاع من شرکت کردن چیزا. لحظه من تونستم در سال 1974 میلادی در ماه اوت 1974 میلادی به راهنمای دکتر پرویز ناظر خانلری و به راهنمای دکتر عبدالحسین زرینکو و به راهنمای دکتر احسان اشراکی، دکتر احسان اشراکی که مدیر گروه تاریخ بودند، این پایان نامه خودم را گذراندم و موفق شدم و اون وقت آماده شدم که برگردم چیزا. لذا این استش که این پایان دوره دانشجوی بنده در دانشگاه تهران بوده و چیزا.